سلام، من نیلوفرم. اینجا صفحه اینستاگرام گرمجاست. با ما همراه باشید با چالش معرفی 50 کلبه برتر گیلان. کلبه شماره 7. تو فقط دنبال یه اقامتگاه نیستی، دنبال یه تجربه، یه لحظه ناب وسط آرامش، جایی که صدای پرنده ها جای بوق ماشین رو میگیره و هر نفس پر از هوای تازه جنگله. یه کلبه چوبی دنج با تراسی که رو به بهشت باز میشه. جکوزی اختصاصی، نه توی یه هتل بلکه تو دل طبیعت، فقط برای توه. به سایت گرمجا برید و کد کلبه رو جستجو کنید تا رزروش کنین.